سلام و عرض ادب خدمت تمام هموطنان با غیرتم. بنده محسن کردلیوند هستم، بازیکن 88 کیلوگرم تیم اعزامی ایران به مسابقات قهرمانی آسیا کازان روسیه که تیم یک شنبه اعزام مسابقات میشه. بنده 1 ساله دارم واسه این مسابقه زحمت میکشم، تلاش میکنم. بعد خیلی دوست داشتم که برم اونجا و با مدال دلتون رو شاد کنم، ولی شرایط خیلی بدی هستیم و بنده به عنوان یک ایرانی وظیفه خودم دونستم که از این مسابقات انصراف بدم. تمام دارایی من همین مسابقاته و من اینو فدای ملتم میکنم، به امید روزی که دوباره خنده بشینه روی لباتون و توی شرایط خیلی بهتر و شرایط خیلی خوبتر بتونم که براتون مدال بیارم و